یارا من اسیرم به این درد جدایی. یارا تو نظر کن شبی بر من فانی. یارا تو نظر بر نظر این دل ما کن. یارا به نظر بازی این دل رضایی. یارا منم آن تنج غروب شب تله. یارا تو همان سپیدی آن شب تاری. یارا بگویند تو را جنون عشق است. یارا جز این عشق ز تو هیچ بخواهیم. یارا مجوی هیچ اندر طلب هیچ. یارا به همین هیچ تو هرگاه رضاییم. یارا به یک لحظه از آن هیچ حقیقت اندر طلب چشم و دلم روشن جانی. یارا امان از شب تاریک جدایی. یارا به وصل کن شبی لطف خدایی. یارا اگر بند نوازی کنی بر عابد درگه. یارا به عمری هر آن بنده که دیدیم بنوازیم. یارا نوازنده ما بی تو خمار است. یارا تو همان پیچ خوش حال خرابی. یارا به عمریست سراپیچ رهانیم. یارا به هیچ راه نرفتیم گمانیم. یارا اگر این هیچ بزرگ در دل ما بود. یارا به همین هیچ بزرگ مقصد راهی. یارا مگر خلق جهان تو بفریدی. یارا مگر هر دو جهان تو نفریدی. یارا مگر مرگ گلستان بهشت است. یارا مگر زندگی آن مرگ دروغی. یارا تو چیستی در این گنبد گردون. یارا چه چیستی در این گنبد چرخون.
یارا تو ساختی همه بیت و خلایق، یارا تو را ساخت کدام ابن خلایق. یارا تو را چی بداد پیچ چه مستی، یارا تو خود آن ساقی پیچ همه هستی. یارا منم آن گل که به شبگاه حقیقت، یارا به یک لحظه برویید از اندام حقیقت. یارا گل ما از تو برویید و تو از ما، یارا تو همان ماتر از ما خود از ما. یارا اگر روز و شبان را بفریدی، یارا اگر آب و هوا را بفریدی، یارا اگر 100 گل و 100 خار برویی، یارا اگر این تن و از خاک برویی، یارا تو همان قادر مطلق که از هیچ، یارا 200 هیچ از آن هیچ برویی. شعر یارا 2 از بهشت مهدی. سلام جان فدایی، فدای عشاق ما، عاشق عشق و عاشق، عاشق عشاق ما. و با نام و یاد خدا اومدیم تا سرافراز از هوای عشق به یادگار بذاریم هوایی عاشقانه، هوای عاشقان. در هوای ما زندگی کردن لذت شیرین زندگی رو بهمون نشون میده و شکر زندگی هر لحظه در هوای ما پابجاست. پا بر جای جان بر کف ما عاشقان، حکایت عشقی است دیرینه که جاری و جاری کننده و عاشق در هوای ماست. عشق تو در هوای ماست. هوس ز دل بریدم، هوس ز تو ز جان ما، عاشق و یار جان ما، جان جهان نمای ما. در دل باغ عاشقی سرایم از خدای ما. خدای خود، خدای ما، خدای دل، خدای ما. کریم دل غزل کنم حکایت از بهار ما. عاشق در بهار ما،
گلشن گل بهار ما، درود جان برای تو، نسیم در هوای ما. شعر گلشن گل بهار از بهشت مهدی. و یادش بخیر سالها پیش کارتون آواتار رو میدیدم. اون زمان از طرفدارای پروپا قرص سینما بودم و هنوزم هستم، اما از میون اون همه فیلم و سریالی که تا اون موقع دیده بودم، بیشتر از همه طرفدار آواتار بودم. روح ما در زندگی با شرایطی روبرو میشه و با رویدادهایی برخورد میکنه که همه برای رشد و بالندگی ما ضروریه. گاهی یک آواز، یک کلمه یا یک سکانس جرقه از جریانی بزرگه و جرقه جریان بزرگ من آواتار بود. دنیا در جنگ بود و نور امید جهانیان آواتاری بود که سالها پیش گم شده. آواتار در هر نسل وظیفه داره تا صلح و آرامش و توازن و دوستی رو در جهان برقرار کنه و از همین رو توانایی‌های ماورایی و فیزیکی در اختیار داره که منحصر به فرد آواتاره تا بتونه پرچم صلح و توازن در دنیا باشه. در هر زمان فقط یک آواتار متولد میشه و بعد از مردن آواتار پیشین آواتاری جدید به ظهور میرسه و این چرخه مدت‌ها بود که ادامه داشت. آواتار پلی بین جهان فیزیکی و جهان ماوراست. از همین رو توانایی‌های خارق‌العاده در سفر به ابعاد جهانهای ناشناخته رو داره. آواتار پلی بین جهان روح و جهان فیزیکه. بی نهایت بعد یا دیمنشن در دنیا وجود داره که ما فقط در حال تجربه کردن بخشی از اونهاییم و راز خلقت و راز شگفتی از زمانی آغاز میشه که ما شروع به سفر میکنیم. سفر میکنیم به ناکجا. سفر زندگی.
روح‌های بزرگ و کاشف ماورا میتونن شگفتی بیافرینن به شگفتی های نوابغ تاریخ، اونایی که از زمانه ها فراتر رفتن، اونایی که در ابعاد آگاهی کشف میکنن تازه ها رو برای خلق و گسترش جهانی نو. روح آواتار برای اینکه بخواد توازن رو در دنیا برقرار کنه میتونست به جهان ارواح سفر کنه و از دنیای روح راهنمایی ها رو بگیره و دریافت کنه که این راهنمایی ها برای صلح و توازن جهان نیاز بوده و نیازه. و از اون بالاتر آواتار نوظهور میتونه چه با روح تمام آواتارهای گذشته ارتباط برقرار کنه و از اونا راهنمایی و کمک بگیره. یه جورایی مثل جنزینه اطلاعات عالم میمونه که هیچ زمانی نیست که در واقع اطلاعات از بین برن و اطلاعات همیشه باقی میمونه و ما در هر زمانی میتونیم که به جنزینه اطلاعات عالم دسترسی داشته باشیم. شعرا، نویسندگان، فیلسوفان، هنرمندان، بازیگران، اسطوره‌ها، لیدرهای افسانه‌ای و همه بزرگانی که ما یاد و خاطرشون رو گرامی می‌داریم، همه در جهان ماورا آماده مهمان نوازی از مهمانی نوظهورن. هر بزرگی که تا حالا بزرگی کرده و بزرگی برای ما به یادگار گذاشته در بعدی از تکامل در حال ادامه دادن و با شوق آماده است تا با کمک‌های بی‌دریغ از ما استقبال کنه. نور آگاهی واحد ما هر لحظه در هر چیزی در جریانه و رقص آگاهی رقص مورد علاقه منه. البته من به رقص بعضی از خانم‌های جوان هم علاقه‌مندم.
و اما رقص نوره و رقص ذرات چه زیباست. اما نه شگفتی از پی شگفتی ها. گاهی یک کلمه از رهگذری خیابانی جواب سؤالهای چندین و چند ساله ماست. و به همین شکل چرخه آواتارهای گذشته هر کدوم میتونه کتاب طلایی سرنوشت قهرمانی ما باشه. سرنوشتی که با سکانس هنرنمایی هنرمندی شروع میشه و با بازیگری قهرمانی به پایان میرسه. پایانی بی انتها از مسیر قهرمانی. آواتار برای اینکه بتونه بر تمام قدرت‌های خودش مسلط بشه نیازه که در بین دنیاها و ابعاد مختلف سفر کنه و در دنیای ماورا با روح‌های مختلفی که هر کدوم درسی برای آواتاره برخورد کنه. هر کدوم از این روح‌ها با شکل و شمایل مختلفی ظاهر میشن و هر کدوم از شیوه تدریس منحصر به فرد خودش استفاده میکنه. همونطوری که میدونیم یه استاد با زور و اجبار تدریس میکنه، یه استاد با محبت و عشق، اما در آخر این یادگیری و تجربه و مهارت چه مهمه، آموزش چه مهمه. شاگرد ماورایی ما نیاز داره که در هر لحظه گوش به زنگ اتفاقی ماورایی باشه چه حکایت از درسی بزرگه. قدم زدن استاد در باغ گلها برای شاگردی زیباست، اما برای دیگری این سؤاله که استاد به چه علت داره در باغ گلها سفر میکنه. آیا این باغ گلها باغ بهشت ماست؟ شاگردی دیگه از قدم زدن استاد خسته شده و نوای بلبل باغ به نظرش شنیدنی میاد و دیگری عاشق و معشوقه استاد شده. و جالبتر از هر چیزی اینه که هر کسی داره درس مخصوص خودش رو از کلاس استاد پاس میکنه. شاگردی برای یادگیری و مهارت و آموزش میاد
و شاگردی برای پر کردن اوقات فراغت، اما استاد که هر لحظه در حال آموزش دادن و استاد نوای آموزش ماست، نوای یادگیری الهی پروردگار ما. پس عاشقا، عاشقتونم و عاشق باشیم عاشقانه.